مخاطبین از رسانه پشت ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه میگه که منم داشتونی رو های گلزار جابجا. درود به مخاطبین عزیز، بنده امین فردین خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجا این کره خاکی که هستید و صدا و تصویر من رو میبینید و میشنوید حال دلتون خوب باشه، جیبتون پرپول باشه و از همه مهمتر سالم و سرحال باشید. امروز هم در برنامه پشت پرده میخوایم افشا بکنیم پشت پرده یه سری از موضوعات جنجالی که این روزها در رسانه ها در خصوص این چهره محمدرضا گلزار اتفاق افتاده که میبینید که خیلی از رسانه هم تیتر زده بودن که پشت پرده استقبال عجیب نمیدونم مردم از محمدرضا گلزار. ماجرا هم از این قرار بود که یک دونه کمپانی اومده بود و اصطلاحاً محمدرضا گلزار رو به عنوان سفیر برند خودش انتخاب کرده بود برای اینکه تبلیغاتش رو انجام بده. بعد از اون هم گلزار اومده بود و تبلیغات این برند رو الان تقریبا فکر می‌کنم 1 سال تا 2 سال هستش داره انجام میده. کمپانی فکر کنم دیجیلند و دیجی سرویس و این صحبت هست که البته خب خیلی هم میشناسنش، با این قضیه کار نداریم. اما به هر حال اومد و یه 4-5 روزی تبلیغ این کمپانی رو توی پیج و استوری و پست ها و جای مختلف انجام داد که آقا فلان روز افتتاحیه است و من توی افتتاحیه هستم و مردم اگه دوست داشته باشن طرفدارای من میتونن منو ببینن. و بعد از این قضیه ما شاهد این بودیم که یه جمعیت زیادی رفتن و از آقای گلزار استقبال کردن که تصاویرش رو هم میبینید که یک موج زیادی از جمعیت با چندین تا بادیگارد دورش، حالا اون ور دارن میمالنش و میلونش، چون کاری نداریم. ولی خلاصه این قضیه حسابی ویدیو وایرال شد و ببینید چه جمعیت زیادی، بیش از فکر میکنم 3-4 هزار نفر اونجوری که تصاویر دارن نشون میدن اومده بودن و استقبال کرده بودن از محمدرضا گلزار و به نوعی اصطلاحاً اومده بودن محمدرضا گلزار رو از نزدیک ببینن. اما نکته‌ای که حائز اهمیت هستش این هستش که این قضیه حسابی توی رسانه‌ها سر و صدا به پا کرد و یه سری از رسانه‌ها، خبرگزاری‌ها و افراد معروف و مشهور اومدن و پست و استوری گذاشتن. بعضیشون تو خبرگزاری‌هاشون این خبر رو کار کردن که آره افرادی که اومدن و این جمعیتی که اومدن برای استقبال محمدرضا گلزار و این برند تبلیغاتی یک شو تبلیغاتی بوده و این افراد رو از قبل رفتن بهشون پول دادن، یه مبلغی که حالا جلوتر ریز خبر رو بهتون میگم، و به نوعی این افراد رو کرایه کردن و این جمعیتی که اومدن و استقبال کردن از محمدرضا گلزار اصلا طرفداراش نیستن و کلا آدمای کرایه‌ای ان که دارم میگم بهتون. حتی این خبر رو خبرگزاری‌ها کار کردن تحت عنوان پشت پرده استقبال عجیب از محمدرضا گلزار. یعنی فکر کنید یه همچین پشت پرده بیاد بیرون و من تو رسانه پشت پرده پوششش ندم، منی که تیتراژ 4 سال گذشته رسانه پشت پردم نمیدونم این فالشخونی‌های گلزار بوده. یعنی کلا فکر کنم جز اولین رسانه‌هایی بودم که به گلزار ایراد گرفتم. اما 100% این خبر رو تکذیب میکنم با فکت. اول خبر رو براتون میخونم بعد میگم چرا تکذیبش میکنم. گفته که اخیراً ویدیویی از استقبال محمدرضا گلزار در یک مراسم منتشر شده که واکنش‌های متفاوتی رو در پی داشته. بهمن بابازاده که تکلیفش مشخصه، متخصص گرفتن پول از خواننده ها و تهیه کننده ها برای تولید حاشیه و ایجاد خبرهای زرد، که میتونم یه نمونهش هم بهتون نشون بدم که مثلا 1.5 سال پیش بلیت کنسرت های فرزاد فرزین در ترکیه فروخته نشد و اومد یه خبر دروغ زد که فرزاد فرزین کرونا گرفته و چنین و چنان و نمیتونه کنسرتش اجرا بکنه، در صورتی که خبر کاملا از اساس فیک بود. کلا 10 تا بلیت بیشتر نفروخته. یعنی میخوام این شخصیت رو بهتون بگم که خبرنگار حوزه موسیقی هم اصلا با این کاری نداریم، کلا تو هیچ رسانه‌ای هم فعالیت نمیکنه. گفته که این تصویره فکر کنم یه مقداری زومش بد بود و شما کامل نمیبینید حالا این بهمن بابازاده، ولی خب در صورت دیگه این و من یکم تصویر کوچیک کنم میتونید ببینید اسمشو. من زوم کردم که تبلیغای اطرافش مشخص نشه. خب گفته که 2100 نفر
با دریافت 80 تا 100 هزار تومان برای مراسم محمد رضا گلزار آفیش شدند. سیاه لشکرهایی که در اکثر پروژه‌های سینمایی هم هستن و کارشان همین است. رسانه ها هم تیتر زدن استقبال چندین هزار نفر از سوپر استار سینمای ایران، آخرین نقش آفرینی سینمای ایران یادتون هست و اینا. خب میگم با دریافت 80 تا 100 هزار تومان طرف با اسنپ از یه محله توی تهران بخواد بره یه محله دیگه 200 هزار تومان کرایش میشه. بعد الان مگه 4-5 سال پیش گویا اون کسایی که این خبر رو زدن قیمتا دستشون نیست. آخه 80 هزار تومان 100 هزار تومان حداقل میزدی 500 هزار تومان 1 میلیون تومان. مگه زمان احمدی نژاد سال 88 که با 50 هزار تومان و 100 هزار تومان رای میخریدن. بازم میگم من خودم یکی از کسایی هم که منتقد محمد رضا گلزارم، یعنی همیشه از فالشونیاش گفتم، از دختربازیاش گفتم، الان با آیسان 3-4 ساله هستش رو گفتم، نمیدونم کرونا داشته با دوست دخترش تو بیمارستان یه اتاق اختصاصی، خلاصه همه اون چیزی که مردم باید بدونن رو من افشا کردم. یعنی شما فکر کنید این موضوع رو من بدونم و اصطلاحاً نیام راجبش صحبت بکنم و نیام راجبش افشاگری بکنم که آره مثلا یه همچین اتفاقی افتاده و مردم ندونن. اما اون ور قضیه ببینید، وقتی که یه سری آدم‌های معروف و مشهورن اتوماتیک وار طرفدار دارن. شما فکر بکنید یه سلبریتی معمولی یا یه خواننده معمولی وقتی یه کنسرت هم میذاره، تازه اونا 400 هزار تومان 500 هزار تومان پول بلیت کنسرتشونه، طرف اصلا کاری نداره فالش میخونه نمیخونه، اون پولو میده که فقط بره اون آدم رو نزدیک ببینه. بعد شما فکر کنید که یکی مثل محمد رضا گلزار، حالا من کاری ندارم سلبریتیه با این چیزاش من کاری ندارم، ولی خب خودمونیم دیگه، آدم که نمیتونه چشش رو واقعیت ببنده. محمد رضا گلزار کلن 2000 نفر دختر، پسرم نه، 2000 نفر دختر از تهران و شهرستانا طرفدار و کراش نداره بیان ببیننش. آدم بعد یه مقداری منطقی به قضیه نگاه بکنه. بعد 50 تا 100 هزار تومان شما فکر کنید امثال محمد رضا گلزار پول خرج کنن که آدما بیان ببیننشون. بعد این آدمای سیاه لشکر حداقل یه نفر 2100 نفر یه نفرشون نباید آدم دهن لقی باشه بیاد این قضیه رو لو بده که آقا من پولی گرفتم اومدم توی مراسم. تو ایران میدونید که چرا اطلاعاتش قویه، دستگاه اطلاعاتش قویه، به خاطر اینکه کلا یه سری آدم‌ها تخصصشون آدم فروشی و لو دادنه. برای اینه میگن ایران قوی ترین دستگاه اطلاعاتی داره. شما فکر نکنید که اون دستگاه اطلاعاتی با شنود و سرویس‌های رصد و اینا آمار بقیه رو در، به خاطر فروختن یا آمار دادن بقیه است. شما توی اداره هم که هستید همکارا زیرا به همدیگه رو میزنن، کلا فروختن توی خونشونه. من تو صدا و سیما که بودم نصف همکارا زیرا به منو میزدن، کلا یه نون و زیراب زنی بوده دور همدیگه میخوردن. این تازه صدا و سیماش بوده، بقیه اداراتش هم از خودتون میدونید دیگه، اصلا من اینا رو بگم تکرار مکرراته. بعد شما فکر کنید 2100 نفر نفری 100 هزار تومان لام از سوا، حداقل میگفتید 500 هزار تومان گرفتن اومدن اینجا. این به نظر من یه مقداری غیر منطقیه. ما هر چقدر میایم راجع به سلبریتی ها و راجع به این افراد صحبت میکنیم، بله من قبلا خودم متخصص افشاگری این افراد بودم، حتی بهتون گفتم که این افراد خودشون عکسای خودشون رو لو میدن، بعد تو فن پیجاشون عکساشون رو پخش میکنن به خاطر اینکه براشون تولید حاشیه بکنه، معروف بشن و فالوور بگیرن و دنبال کننده بگیرن. هر چقدر فالوور بالاتر، پیشنهاد فیلم و سریال بیشتر و درآمد بیشتر. محمد رضا گلزار همینجوری خودکار، آقا خودمونیم دیگه، کراش دختر داره دیگه آدمای. حالا اینو هم باید بگم، اون سری قبلی که تیوی پلاس حالا معلوم نیست از کجا پول گرفته بود چیکار کرده بود، اونو من قبول دارم، 4 تا آدمو در آورده بود گریه بکنن از این صحبت‌ها، یادتونه دیگه 4 تا بچه رو آورده بود. اون تیوی پلاسه، تخصصش این شروورا و این خبرهای زرد و تیترهای چرت و پرت هیزم بریزه توی این اتفاقات، مثل سری قبلی هم که راجع به من چرت و پرت گفته بود این عامل خودکشی زهره فکرسا بوده که بعدش گندش بالا اومد که همچین چیزی نبوده. میخوام به شما بگم که یکی مثل محمد رضا گلزار حداقل اون آدمی نیست که بخواد
پول بده برای تولید حاشیه. اما میدونید پشت پرده این قضیه چیه؟ الان بهتون میگم. برید رد این خبر رو یه سرشو از سمت بهرام رادان بگیرید. پشت پرده سینما رو میدونم دیگه، که آیا بهرام رادان در تولید این خبر با این سبک حاشیه‌ای دخیل بوده یا نبوده؟ چون از نزدیکانش هم اومده بودن این خبر رو به من بدن که آقا چرا این خبر رو پوشش نمیدی، آقا این کارو کرده. و وقتی من یه خبر میاد برام تحقیق میکنم، اجازه نمیدم کسی مفتم رو ببره بگه آقا بزن نمیدونم پشت پرده این قضیه. خب چون میدونید دیگه این افراد زرنگن، میان و این سبک خبرها رو تولید میکنن، بعد میگن خب این تخصصش سلبریتی هاست دیگه، بدیم همین فردین این خبره رو پوشش بده بره جلو. عزیزانم من خودم زرنگتر از این افراد، اما 7 خط این موضوعاتم. حتی من اون آدمایی که توی بکنم بازار موبایل بوده و اون جایی که این لوکیشن بوده، من از مغازه های دیگه هم این قضیه رو تحقیق کردم که خود اون مغازه دارها میگفتن که خیلی از مردم از شب قبل دم در اونجا بودن به خاطر اینکه برن یه آدم رو ببینن. ما سیستم سلبریتی پرستی داریم تو مملکت. چرا هنوز یه عده نمیخوان این قضیه رو قبول بکنن که آقا ما تو مملکت فرهنگ سوئیس و اینا رو نداریم، ما ایرانیم، یه فرهنگی داریم که برای اون فرهنگ هم همیشه این قضایا بوده. حالا به نظر شما در حالت فعلی ابی رئیسی یا همون ابراهیم رئیسی طرفدار بیشتری داره یا محمد رضا گلزار؟ اگه ابی رئیسی بره تو خیابون چند نفر آدم جمع میشن، محمد رضا گلزار بره تو خیابون چند نفر آدم؟ مقایسه مع الفارق. اما میخوام بهتون بگم که یه مقداری ذهنتون رو ببرید به سمتی که آقا این آدم حداقل 2000 تا آقا من همین فردینم، حالا خودمونیم دیگه، خدای همین فردا اگه بیام که تو فرودگاه ما میبرنم، حالا بس برم تو فرودگاه مثلا برم تو خیابون انقلاب راه برم، چند نفر از مردم میان با من عکس میگیرن. حالا من که حالا زیاد معروف نیستم مثل اینا، ولی خب به نظرتون چند نفر مردم میان با من عکس میگیرن یا دور من جمع میشن؟ منی که مثلا 2 تا پیج 2 میلیونی دارم، یه پیج 1 میلیونی دارم، نمیدونم یوتیوب 200,000 سابسکرایبی دارم، یه دونه یوتیوب 60,000 تایی دارم. محمد گلزار پیج اینستاگرامش 12 میلیون، حالا ما میگیم نصفش هم فیک زده نرم از بغل. ولی من هیچ وقت پامو روی عدالت نمیذارم و بگم که حالا چون من ضد سلبریتیام، چون دارم میگم در صنعت سینما ایران اتفاقات پر رونقی میفته، این جمعیتی هم که اومده جمعیت سیاه لشکری بوده که پول گرفته، اونم 80 تا 100 هزار تومان. اسنپ از این ور تهران تا اون ور تهران دیگه خودتون میدونید چقدر دیگه. جمعیت رو ببینید چه حد جمعیتی دارن میان و این ویدیو هم، یعنی اگه جای گلزار حالا الناس شاکر دوستم بود اینطوری میشد. حالا دارم مقایسه میکنم. مهدی طارمی یا مثلا فوتبالیستا کمتر، چون به هر حال فوتبالیستا رو میتونن برن تو استادیوم و جای دیگر نزدیک ببیننشون، ولی مثلا خواننده ها، حالا چون گلزارم فالش میخون دیگه کلا کنسرتش هم گرد کرده، زیاد کنسرت هم برگزار نمیکنه. اما بعضی از سلبریتی ها هستن که مثل مهران مدیری هم بیاد همین جمعیت هم میان برای مهران مدیری. شما فکر میکنید نمیاد؟ نبوده. ولی مثلا یک چیزی مثل بنوش بختیاری دله که همه جا هست، کلا شاید 100 150 200 نفر بیان براشون. بعد آدم ها هم مترشون رو شما درست قرار بدید. در صورت گفتم که این موضوع رو بگم که آقا اولا اون کسایی که میخواستن این خبر رو به من بدن من پوشش بدم، خواستم بهتون بگم که تیرتون به سنگ خورد و مفت منو نمیتونید ببرید. و از اون طرف من نه این خبر رو وایرال کردم نه چیزی، تازه اومدم ضدتونم افشاگری کردم که مفت امین فردین رو مخاطبش نمیتونید ببرید. کلا مفت برید تخصص یه عده است. و نکته دوم این که شاید به مزاج یه عده خوش نیاد این سبک خبر من، چون فکر میکنن که من فقط باید بیام انتقاد بکنم و آدم‌ها رو تخریب بکنم. اما من در رسانه‌ام سعی میکنم که عدالت داشته باشم و واقعیت رو به مردم بگم. در صورت
حداقل اگه اون آدمایی که ادعا میکنن یه کسی اومده و هنرور بوده و پول گرفته و اومده اونجا و اصطلاحاً سیاه لشکر بوده 5 تاشون رو بیارن بهمون نشون بدن. به حال شما خبرنگاری هستید که داخل ایرانید، 5 نفر رو بیارید که بگن آقا اینا پول گرفتن و رفتن این مراسم. بابا حداقل اون 2-3 هزار نفری که تو اون مراسم بودن خود اون 2-3 هزار نفر میدونن که پول نگرفتن. خود اون 2-3 هزار نفر خب همونا دیگه اعتبار شما هم خراب میشه بین اونا. بدون 2-3 هزار نفر میرن به 4-5 هزار نفر 4-5 نفر میگن، همونا میشن 10-12 هزار نفر. اون 10-12 هزار نفر هم قربونش برم سیستم تو ایران مثل آنتن میمونه، میرن به 10-15 نفر میگن یه جمعیت 2-3 میلیونی راحت متوجه میشن شما دارید دروغ میگید و همون جمعیت 2-3 میلیونی طرفدار و مخاطب رسانه پشت پرده میشن و اثبات بهشون میشه که ما در رسانه پشت پرده به کسی دروغ نمیگیم. مرسی که تا این لحظه با ما بودید. اگر دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید. ممنون از شما.